لحظه رحلت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم که فرمودن کاغذ و دوایی بیاورید که برای شما مطلبی بنویسم که از آن هرگز گمراه نشوید، متفرق نشوید. آره. گمراه نشوید. که عمر حالا گفته بود نعوذ بالله ایشان خزیان میگویم. بله در بخاری داره اکتب لکم. اکتب بله. کسی که و یعلمهم الکتاب و الحکمه معلم کتاب باشد او چطور میتواند بی سواد باشد؟ علمای شیعه نظرشان این نبوده سابق، فقط این بی سوادهای قم فعلا این حرف را در بین مردم مشهور کردن، چون اینا بیشترشون میره کتابای عمری را میخوانن، بعد از روی اون به مردم چیزایی یاد میدن، تاریخ سیرت میخوانن، کتابای عمریه را میخوانن. در حال این بیشتر نظر علمای بکری و عمری هست این مطلب. اگر کسی املا بکند و به امر او بنویسن او را نوشتن میگوید. این قصر را رضا شاه درست کرده. خب رضا شاه خودش که بنایی نکرده، به امر او بنا آمده درست کرده.